آرام آرام می شکفت گل خورشید معنای زندگی، در سایه سار کلماتی که سر تا سرش خواندن است، خواندنی برای رساندن آدمی به چشمه زلال رویش. می خوانی تا گوهر جان را محک زنی به گوهر شناخت، گو که این معانی سراسر کیمیا کیمیا. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين. سيما بقية الله المهدي حجة ابن الحسن عجل الله تعالى فرجه الشريف. اللهم اجعلنا من انصاره وشيعته، انصر من نصره واخذل من خذله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تعالى ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. بحث درباره آفات زبان بود، فضائلی رو که انسان باید تحصیل بکنه برای کنترل اعضا و جوارح. اینها همون ملکات اخلاقی است که با تربیت و با ریاضت و با توجه اینها تحصیل میشه. چیزهای دفعی هم نیست که به صورت آنی برای انسان پیدا بشه. یکی از اون آفات زبان غیبت هست. غیبت و چند تا دیگه شبیه غیبت که بنده در اینجا ذکر کردم، اینها از جهاتی مشابه با هم هستند و از جهاتی با هم اختلاف دارند. غیبت، تهمت، مسخره کردن، اشاعه فحشا، تحقیر مؤمنین، شکستن شخصیت انسانها و مؤمنین به وسیله بدگویی، عیبجویی، اینها مسائلی است که شبیه همه. فحش دادن، افک، یعنی دروغ پردازی، دروغ‌های شاخدار. تعبیر بنده اینه که افک دروغ‌های شاخدار، از اون دروغ‌های خیلی گنده. نسبت به دیگران انسان چیزهایی بگه که خیلی دیگه از اون دروغ هاست که قابل قبول هم خیلی نیست برای مردم. حتی کلمه غیبت که بر وزن زینت هست، ما یک کلمه داریم غیبت، یک کلمه داریم غیبت. غیبت یعنی غایب شدن از یه جا. شما سر کلاس حاضر نشوید میگن غیبت کردن، دو جلسه غایب بودید میگن غیبت. غیبت که به کسر غین خونده میشه، این از آفات زبانه. و من نوشتم این که یعنی پشت سر دیگران بدگویی کردن و سخن ناخوشایند گفتن. عربیش اینه که ذکر رو که اخاک به ما یسوعه، پشت سر برادر دینی چیزی بگویی که او دوست نداره. ذکر رو که اخاک به ما یسوعه، چیزی که او نمیخواد گفته بشه پشت سرش. بنده نوشتم اینجا که این تعریف با شمول و عمومی که داراست
شامل انواع غیبت، بهتان، تهمت، افک، فحش، تحقیر، استهزا، ذکر عیوب، عیبجویی، امثال اینها همه میشه. اگه پشت سر کسی عیبجویی کنید، پشت سر کسی دروغی بهش ببندید، پشت سر کسی تهمتی بزنید، فحشی بهش بدید، بعد ناسزا بهش بگید، اینها اصطلاحاً از نظر معنای لغوی به معنای غیبته. پشتش که پشت سر یک انسانی حرف بد بزنی. اما اون چیزی که در فقه و همچنین در کتب اخلاق آمده تعریفی است محدودتر از این معنای عام، زیرا این گناهانی که ذکر میکنیم هر کدام از اینها یه وجه مشترکی دارن، یک وجه تمایز. از جهاتی که انسان نسبت به یه بنده خدایی، به یه مؤمنی حرف بد زده، همه مشترک. آدم فحش بده همینطوره، تهمت بزنه همینطوره، دروغی پشت سرشون بگه، بالاخره چیزهای عیبجویی ازشون بکنه، تمام اینها ممکنه، یعنی وجه مشترک این گناه است. اما اینها با هم یه تفاوت‌هایی دارن، چون این گناهان آثار حقوقیش، آثار جزاییش، آثار روحیش، آثار دنیویش، آثار اجتماعیش، آثار فردیش، آثار ایمانیش با هم تفاوت میکنه، درجات مختلف داره اینا. گرچه وجه مشترکش همینه که انسان پشت سر یک بنده خدایی و مؤمنی این حرفا رو زده، اما اینا تفاوت با هم داره. تهمت بتر از غیبته، یعنی گناه تهمت بتر از غیبت، زیرا که در غیبت شما حرفی رو میگویید که اون طرف انجام میده، این کاری که کرده، اون غیبت. ولی اون کاری رو که نکرده شما بهش نسبت میدید، این میگن تهمت. بسیار از چیزهایی که در زمان ما یا شاید همه زمانها در مسائل سیاسی و اجتماعی و حتی روابط خانوادگی معموله، همین تهمت هاست بسیارش. چیزایی که نیست ولی انسان روی گمان، روی شایعات، روی دشمنی، انسان پشت سر یک کسی این حرفا رو شنیده میزنه، دقت هم نکرده که آیا اینا راسته یا دروغه، ولی همقدر شنیده. الان میبینید تو این سایت ها، تو روزنامه ها، تو خیلی رسانه ها، غربی، شرقی، ایرانی، غیر ایرانی، حرفایی گفته میشه درباره اشخاص که بسیارش تهمت اصلا، یعنی تحقیق نشده است، معلوم نیست این حرف رو فلانی زده، این کار رو کرده نکرده، همینقدر میگن فلانی این کار رو کرد دیگه. و در مواردی برای از بین بردن رقیب اصلا مسائل رو میسازن دیگه، میخوان رقیب رو در انتخابات با مثال میخوایم پیروز بشیم بر رقیب خودمون، حالا یا خودمون کاندیدا یا دوستانش و طرفدارانش نسبت به فرد دیگه حرفایی رو میزنن که بسیارش وقتی بپرسی که خب این کجاست، میگه فلانی میگه، بعد میری فلانی، اونم میگه فلانی میگه، به قول عواما میگن یک کلاغ و چل قلاغ، همطوری هی گفته شده. وقتی در آخرش هم بررسی میکنه میفهمه اینه ساختن، اصلا ساختن برای اینکه فلانی رو از بین ببرند، از صحنه بیرونش کنند و شخصیتش رو له کنند، برای اینی که این حرفا گفته میشه. اینا یه چیزیه که تو دنیا رسمه. حالا ما برای خاطر اینکه اینا رو از هم جدا کنیم، در این کتاب این بحثا رو کردیم که فرق اینا چیه، در اینه که همش حرامه، یعنی چه تهمت حرامه، چه عیبجویی حرامه، چه ناسزاگویی حرامه، چه تحقیر دیگران حرامه، چه دروغ بستن به دیگران حرامه. همه این حرفا هر کدومش یک خاص اسم خاصی ممکنه پیدا بکنه، ولی همه حرام است. تفاوت‌هایی هم با هم داره در درجات گناه و آثار گناه. ولی ما حالا غیبت رو ذکر بکنیم که بیشتر در السن معروفه. من اینجا نوشتم که غیبت در عبارت فقها، چون ما در اخلاق و هم در فقه
بحث غیبت میکنیم. شما کتاب مکاسب مثلا شرح لومه رو میخونید، مکاسب شیخ انصاری رو میخونید، اونجا هم بحث غیبت میشه، بحث دروغ میشه، بحث تهمت میشه، بحث عیبجویی میشه، اونا رو هم در اونجا میگن. ولی غیبت رو جداگانه تو کتب فقه ذکر کنم، تو کتب اخلاق هم که برید باز دوباره بحث غیبت میکنن. این فرقش چیه این دوتا که یکی در کتب فقهی گفته میشه یکی در کتب اخلاق؟ شیخ اسم اونجا رو گذاشته یا شهید میگن مکاسب محرمه. شما حالا به لومعه و شهر لومعه نرسیدید، من از طلبه ها میپرسم که این مکاسب محرمه یعنی چه؟ مکاسب جمع مکسبه، مکسب یا اسم مکانه یا مصدر میمیه. حالا شاید اینا رو شما خیلی عربی نخونده باشید، به این حد نرسیده باشید. مکسب یعنی محل کسب، مثلا مغازه آدم مکسبه، آدم دکانی داشته باشه، اداره‌ای داشته باشه. هم به معنای کسب کردن هم هست، مصدر میمی هم هست، نتیجه کار مکسب. به هر کدام که بگیرید، غیبت در کتاب فقه به نام کسب یعنی چه؟ مگه آدم غیبت میکنه باید کاسبی کنه؟ پول در بیاره مثلا، پشت سر کسی حرف زدی شما میخواد پول در بیاری؟ یا میخواد دروغ بگید جز کاسبیه شما است؟ حالا شما که از علما هستید، میخواد علما بشید، بیان کنید ببینم چرا شیخ انصاری یا شهید اول شهید ثانی غیبت دروغ اینا رو میارن جزء مکاسب، مکاسب حرام. میتونید تحلیل کنید برای من؟ اونجا هم تدلیس در معامله که آدم در یه معامله غش در معامله بکنه، چای خوب و چای بد و مخلوط بکنه، میگن غش در معامله. اونو اونجا ذکر میکنن، میان غیبت هم ذکر میکنن، میگن غیبت هم جز مکاسب محرم است. چرا این جز کسب گفتن؟ معنای کسب رو نمیدونست شیخ انصاری، شهید که عرب هم بوده، حالیش نمیشده، اهل لبنان بوده. شما چجوری فکر میکنید؟ من از طلبه هام که میپرسم قال من میخونن نمیدونن، اساتید معترب هم بیان نمیکنن برای اینه که چرا اینا رو جز مکاسب آوردن. شما کسی نگفت جوابش اینه بود؟ جوابش اینه که کسب در لغت عرب به معنای کاری است که یک بازتابی داشته باشه، یه بازتاب خوب یا بازتاب بد. شما اونم که خرید و فروش میکنید میگن کسب، به همین اعتباره. یه چیزی میخرید، یه چیزی میفروشید برای که یه نتیجه ای داره بر شما. حالا گاهی ضرر میکنید، گاهی منفعت میکنید، یا میخرید که مثلا استفاده کنید، مصرف کنید، این بهش کسب گفته میشه. کارهای بد هم غیبت و امثال زال تهمت، اینا هم یه نوع کسبه، یه نوع کاری است که بازتاب بد داره دید. لذا قرآن میگه لا یکلف الله نفسا الا وسعها لها ما کسبت و علیها ما اکتسبت. این آیه گفتید کجاست؟ نه چه سوره یه؟ اره؟ سوره بقره، آیات آخر سوره. این آیات مستحبه که آدم بعد از نماز عشا بخونه. آمن الرسول بما انزل الیه من ربه و المؤمنون تا آخر. این آیات است که بعد از نماز عشا مستحبه آدم بخونه. اینجا میگه لا یکلف الله نفسا الا وسعها، خدا به اندازه وسع هر کسی بهش تکلیف میکنه، منظور قدرت و توان. بعد میاد لها ما کسبت و علیها ما اکتسبت، به نفعش هست اون چیزی رو که کسب کرده و به ضررش هست اون چیزی که اکتساب کرده. در چیزای خوب میفهمد کسبت، در چیزای بد میفهمد اکتسبت. چرا ذکر کردن مفسرین؟ علت اینه که آدم در کارهای خوب ممکنه خیلی از اوقات اشتیاق نداشته باشه. نماز میخونه گاهی به زور مثلا، ولی خب میگه واجبه دیگه، میخونه مثلا. خمس میده به عنوانی که واجبه انجام میده، زکات میده، روزه میگیره، ولی بازم ممکن ناراحت بشه. اما در گناه خیلی ها با میل انجام میدن گناه رو. باب اکتساب، باب افتعال، بابی است برای متابعه، یعنی برای قبول. کارهایی که انسان رو میل انجام میده میره باب افتعال، کارهایی که معمولیه و عادیه میره همون ثلاثی مجردش. یه اضطراب داریم، یه ضرب داریم، یه اکتساب داریم، یه کسب داریم. و از این لغت‌ها زیاده که باب افتعال یعنی رو میل و رغبت.
لذا می فرماد لها ما کسبت و علیها ما اکتسبت. اون چه کار خوب انجام میده به نفعش، اون چه کار بعد انجام میده به علیهش. اونجا رو میگه علیها ما اکتسبت، کار بعد رو اکتساب میفهم. خب اینجا هر کاریست، شما هر کاری بکنید اکتسابه. پس اکتساب معناش کار بازار و شغل و اینا رو نیست، هر عملی که یک بازتابی داره برای انسان، بازتاب خوب یا بازتاب بد، این کسبه یا اکتساب. لذا غیبت رو جزء مکاسب محرمه ذکر میکنن، یعنی کسب حرام. منتها کسب نه معنی که آدم خرید و فروش بکنه، یعنی یک عملی انجام میدید که نتیجه داره. شما اگرم خود شما توجه نداشته باشید داره، و بیشتر کسانی هم که غیبت میکنن برای کاسبیه، منتها کاسبی نمانه پول در بیارن، میخواد رقیب از بین ببره، غیبت میکنه، یعنی کاسبیه دیگه. آدم با غیبت پدر فلانی در آورده، میگه چیزی گفتم که دیگه نمیتونه سرش بلند بکنه. این یک کاری است که انجام دادیم و به نظر خودمون، برای خودمون یک کار نتیجه بخش انجام دادیم، پس اینم یک کسبه. حالا اینجا من عرض کنم که فقها، پس این مقدمه رو برای این گفتم که این فقها هم درباره غیبت بحث دارن، هم در تعریفش هم در آثارش، در کتب اخلاق هم این بحث رو میکنن. باز این بحث مشترک بین الاخلاق و الفقه، این برای چیست؟ چون کار فقه یک کار اخلاق هم یک کار. این داره، من اول درس اخلاق برای شما گفتم، ولی فکر نمی کنم بتونید جواب بدید که این دوتا چرا با هم تداخل پیدا کرده، حرف اخلاقی، مطلب اخلاقی و مطلب فقهی. موضوع فقه افعال المکلفینه، کارهای مکلفین، موضوع فقهی که حرام و حلال و مستحب و واجب و اینا رو در فقه بحث میکنن، که این احکام خمسه. و موضوع اخلاق خلق انسانه، تفاوت اینا. علی ای حال بنده عرض کردم که بحث های اخلاقی به عنوان ارزش های فضیلتی و ارزش های روحی مورد توجه هست، یعنی غایت و هدف ارزش ها بحث اخلاقی است. ممکنه یک بحث حرام بکنید، ولی حرام رو به این نیت که این حرام رو اگر ترک بکنید ارزش آفرینه، و اگر انجام بدید منشأ سقوط میشه، ارزش های انسانی رو از بین میبره. این بحث اخلاقیه. در فقه بحث حرام حلال میشه، این حرام حلاله، کار به مسائل دیگه‌اش ندارن، نه اینکه مخالفن. این بحث رو هم باز در روز معلم برای اساتید گفتم، گفتم مسائل علوم انسانی اینها در واقع در عالم خارج از ذهن ما اینها از هم جدا نیست، جدایی و تفکیک اینها برای تعلیم و تربیته، برای که وقتی میخوان درس بدن خانه‌ها بحث‌های اخلاقی رو جدا میکنن، بحث‌های فقهی جدا میکنن، حقوقی جدا میکنن، روانشناسی جدا میکنن، جامعه شناسی جدا میکنن، اقتصاد جدا میکنن، سیاست جدا میکنن، ولی در دین ما اینا همه هم تنیده است. نمیدونم میتونم بفهمونم یا نه، یا شما خوب میفهمید یا نه. اگه دانشگاه امام صادق بحث اقتصاد اسلام میکنه، نه اینکه اقتصاد اسلام یه چیزی است که ما میخوام بچسبونیم به اسلام، منتاج نیست. ما معتقدیم که در حقیقت اسلام و ساختار نظام اسلامی توش اقتصاد هم هست، توش سیاست هم هست، از خارج بهش تحمیل نشده، اخلاق هم توش هست، فقه هم توش هست، روانشناسی هم توش هست، جامعه شناسی هم هست، همه این علوم انسانی که جنبه های ارزشی داره، یا ارزش آفرینه یا اسقاط ارزش ها رو میکنه، اینا همه تو دین ما هست. اما اینا علومی که جدا کردن، بعضی خیال کردن که اینا از هم جداست. گفتم یه بابی است، جامعه شناسی بابی است جدا، سیاست بابی است جدا، اینجوری نیست. در واقع آدم دیندار باید اقتصادش اسلامی باشه، اگه نباشه چی میشه؟ لیسه به متدین، مؤمن نیست دیگه.
آدم دیندار باید روانشناسی دینی داشته باشه. حرف که میزنه باید یه جوری صحبت بکنه که از نظر روانی در جامعه مؤثر باشه، برای خودش هم مؤثر باشه. یعنی دین اینطور نیست که میگیم به روانشناسی ما کاری نداریم، هر جوری شد شد مثلا تو دنیا. اینا اینجوری نیست که، اینا همش با همه. منتها وقتی علوم میخوان درس بدن، خانه‌ها باید اینا جدا بکنن. میان مثلا فیزیکی میخوان درس بدن، اول درس نمیدن، ریاضیات درس میدن بعد. ولی فیزیک خارج از ریاضیات نیست. لذا اگه کسی ریاضیات بلد نباشه نمیدونه فیزیک بخونه. علم نجوم با ریاضیات توامه، اینا از هم جدا نیست. ولی وقتی بخواد درس بخونه اینا رو تفکیک میکنن، چون اینا اگه یه دفعه بخواد بریزی مثل آشوش و قلمکار میشه. شاگرد مبتدی حالیش نمیشه. ولی در قرآن این مسائل همه با همه. تو قرآن مسائل ارزشی، مسائل اخلاقی، مسائل حقوقی، دنیا، قیامت، اقتصاد، یه وقت میبینید در یه آیه همه چیز هست و از معجزات قرآن. این کار هر کسی هم نیست. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.